سلام دوستای گلم، امیدوارم که عالی باشید. توی این ویدیو میخوام آموزش بیبی یودا رو بهتون بدم. برای سر و بدن عروسک من از کاموای سبز استفاده میکنم و قلاب شماره 3. برای کت عروسک از کاموای قهوه‌ای و برای یقش هم از کاموای کرم استفاده میکنم. چیزهای دیگه هم که لازم داریم الیاف، قیچی، سوزن و چیزهای دیگه هست که توی ویدیوهای دیگه براتون گفتم. خب کارمون رو با گرد بافی شروع میکنیم. یه حلقه جادویی درست میکنیم و 6 تا پایه روی حلقه میبافیم. آموزش گردبافی رو به صورت کامل من توی ویدیو آموزش لبوبو براتون گذاشتم. اگه چیزی رو اینجا متوجه نشدید میتونید برید اون ویدیو رو کامل ببینید و نکاتی که اونجا گفتم رو رعایت کنید. قطعاً عروسک خیلی خوب و قشنگی خواهید داشت. حلقمون رو جمع میکنیم. توی رج دوممون میایم افزایش انجام میدیم و 6 تا افزایش انجام میدیم، یعنی توی هر پایه یه افزایش خواهیم داشت. توی هر پایه 2 تا پایه میبافیم. در انتهای این رج ما 12 تا پایه داریم. توی رج بعد میایم یه دونه پایه میبافیم و یه دونه افزایش انجام میدیم. در انتهای رج ما 18 تا پایه خواهیم داشت. یه دونه پایه میبافیم، روی پایه بعدی افزایش انجام میدیم. توی این رج که رج 4 هست ما میایم 2 تا پایه رو میبافیم و پایه سوم افزایش انجام میدیم. 1 2 به همین ترتیب تا انتها پیش میریم و در آخر این رج 24 تا پایه خواهیم داشت. توی رج بعدی من میام 3 تا پایه رو ساده میبافم و روی پایه 4 افزایش انجام میدم. در پایان این رج ما 30 تا پایه خواهیم داشت. پس میایم 3 تا پایه رو ساده میبافیم. 1 2 3 و روی پایه 4 افزایش انجام میدیم، یعنی روی این پایه 2 تا میبافیم. توی رج بعد میایم 4 تا پایه ساده میبافیم و توی پایه 5 یه دونه افزایش انجام میدیم. در انتهای کار ما 36 تا پایه خواهیم داشت. پس 4 تا پایه ساده میبافیم. 2 3 4 و روی پایه 5 2 تا پایه با هم میبافیم. یه افزایش خواهیم داشت. این کار رو ادامه میدیم تا انتهای رج ما 36 تا پایه خواهیم داشت. یه رج هفتم 5 تا پایه میبافیم به صورت ساده و توی پایه 6 افزایش انجام میدیم. به همین ترتیب تا انتهای پیش میریم و در آخر این رج که رج هفتم هست ما 42 تا پایه خواهیم داشت. توی پایان این رج که رج هفتم بود ما 42 تا پایه داریم. از اینجا به بعد 7 رج ساده بافی میکنیم، یعنی همین 42 تا پایه رو به صورت ساده 7 تا رج میبافیم. خب تا اینجای کار من ساده بافیامو بافتم. حالا از اینجا به بعد ما میایم کاهش انجام میدیم. توی رج اول ما میایم 5 تا پایه رو میبافیم و پایه 6 کاهش انجام میدیم. 1 2 پایه اولمون رو علامت میزنیم که ابتدای کار رو گم نکنیم. 3 4 5
توی این قسمت کاهش انجام میدیم، یعنی این دوتا پایه رو با هم دیگه یکی میکنیم. پس 5 تا پایه رو میبافیم، پایه ششم و هفتم رو با هم یکی میکنیم، یعنی یه دونه کاهش انجام میدیم. پای رج به همین شکل کاهش رو انجام میدیم و در انتها 36 تا دونه خواهیم داشت. خب تا اینجای کار ما 36 تا دونه داریم. توی رج بعدی من میام 4 تا پایه رو میبافم و پایه پنجم و ششم رو با هم یکی میکنم، یعنی 4 تا پایه میبافیم و یه دونه کاهش انجام میدیم. 1 2 3 4 و یه دونه کاهش انجام میدیم. پایه پنجم و ششم رو با هم یکی میکنیم. به همین ترتیب تا انتهای رنج پیش میریم و در انتهای این رنج ما 30 تا پایه خواهیم داشت. توی رنج بعدی ما میایم 3 تا پایه رو میبافیم و پایه چهارم کاهش انجام میدیم. 1 2 3 و پایه چهارم و پنجم رو با هم یکی میکنیم. پس 3 تا پایه میبافیم، پایه چهارم کاهش انجام میدیم. همین ترتیب تا انتهای رج پیش میریم و در انتهای رج 24 تا پایه خواهیم داشت. توی رج بعد ما میایم 2 تا پایه رو میبافیم و پایه سوم و چهارم رو با هم یکی میکنیم، یعنی 2 تا پایه رو میبافیم و یه دونه کاهش انجام میدیم. 1 2 پایه سوم و چهارم رو با هم یکی میکنیم. 3 به همین ترتیب تا انتها میبافیم و در پایان این رج ما 18 پایه خواهیم داشت. بعد از اینکه این رج رو بافتیم داخل عروسکمون رو، داخل سر عروسکمون رو با الیاف پر میکنیم. خب تا اینجای کار ما 18 تا پایه داریم. من بعد از اینکه این رج رو بافتم داخل سر عروسکم رو با الیاف پر کردم. پیشنهاد میگم که شما هم توی این مرحله سر عروسکتون رو پر کنید. توی این رج من میام یه پایه میبافم و پایه دوم و سوم رو با هم یکی میکنم، یعنی یه پایه میبافم و پایه دوم رو کاهش انجام میدم. در انتهای این رج ما 12 تا پایه خواهیم داشت. پس یه پایه میبافیم، یه کاهش انجام میدیم، پایه دوم و سوم رو با هم یکی میکنیم، یه کاهش انجام میدیم. تا انتهای رج به همین شکل میبافیم. در انتها 12 تا پایه خواهیم داشت. خب تا اینجا کار ما 12 تا پایه داریم. سرمون فرم سر رو گرفته، گرد شده، خیلی هم خوشگل. اگه فقط هدفتون بافت سره که فقط سر رو ببافید و بقیه قسمت های بدن رو نبافید، اینجا شما باز به این صورت یه دونه پایه میبافید، 2 تا پایه رو با هم یکی میکنید، یکی درمیون میبافید، در انتها 8 تا پایه خواهید داشت و بعد انتهای کار رو جمع میکنید. طبق ویدیویی که اون بالا هم براتون میذارم، آموزش لبوبو، میتونید جمع کردن پایین سر رو تو اون ویدیو نگاه کنید. اما اگه میخواید این سر به بدن وصل بشه 6 یا 7 ردیف رو روی این 12 پایه میبافیم. ردیف اول رو من روی حلقه جلویی زنجیره بافت رو انجام میدم. بقیه رو به صورت ساده میبافم. 6 یا 7 رج به صورت ساده روی این 12 پایه میبافم. 7 تا رج بافتم، پایه آخر رو یه پایه خوابیده میزنم و نخم رو میچینم. اینجاشو خوب دقت کنید، یه خورده داخل الیافمون رو فشار میدیم.
من سوزنم رو از این حلقه جلویی رد میکنم و دقیقاً از وسط سوزنم رو میدم داخل و از بالای سر بیرون میارم با استفاده از یه انبر دست یا هر ابزار دیگه ای که براتون راحت تره. این قسمت های بافت رو میدید به سمت داخل. خب سر عروسک ما به این شکل در میاد که گردن عروسک داخل این حفره میره و سر عروسک ما حالت متحرک پیدا میکنه. این بدن عروسک ماست که من قبلا بافتم و پترن بافت بدن رو داخل توضیحات براتون گذاشتم. پس ما به این شکل سر عروسکمون رو متحرک کردیم به سمت بالا، پایین، چپ و راست. میتونیم بچرخونیمشون، علاوه بر اون خشی 360 درجه میتونه بچرخ. حالا من اول میخوام لباس عروسکم رو ببافم، بعداً مراحل فیکس کردن سر روی بدن رو هم بهتون آموزش میدم.